چهارشنبه 23 آبان 1403 ساعت 1 بامداد. در اکانت ایکس یا توییتر سابق کیانوش سنجاری فعال سیاسی در تهران متنی منتشر می شود که اگر تا 18 ساعت بعد 4 زندانی سیاسی آزاد نشوند او به نشانه اعتراض به زندگی خیش پایان خواهد داد. 18 ساعت زمان زیادی نیست. برخی نگران این توییت را عجیب، غیر منطقی و در عین حال مشکوک می بینند. زمان با سرعت می گذرد. غروب همان روز ساعت 19:20 در توییتر او عکسی بر فراز تراس مرکز خرید چهارسوی تهران و بلافاصله توییت آخرش با عنوان الوعد وفا منتشر می شود. سی و 8 دقیقه بعد حسین رونقی از خانه‌اش در تهران خبر خودکشی او را تایید می کند. در ساعات و روزهای بعد همه اطلاعاتی که در مورد مرگ کیانوش سنجاری منتشر می شوند پر ابهام و سوال برانگیزند و ظن قتل او توسط جمهوری اسلامی و نمایش آن به صورت خودکشی قوت می گیرد. من خشایار مصطفوی در دقایق پیش رو به شما نشان خواهم داد که بر اساس مدارک و شواهد با احتمال بالا کیانوش سنجاری توسط نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی به قتل رسیده است و برای جلوگیری از آغاز دوباره اعتراضات سراسری این قتل به صورت سناریوی خودکشی طراحی و مهندسی شده است. باید ببینیم که این صحنه واقعا چطور داره پیش میره. یک مهندسی تمام و کمال. مسئله اصلی دعوا بر سر ادامه راه و سیاستی که رهبر کنونی جمهوری اسلامی در پیش گرفته و در این مرحله حوصله زائده نداره، حوصله کش دادن بحث اضافه نداره. پرده اول، مهندسی کنترل روایت. یک خبر شوکه کننده همچون قتل مهسا امینی منتشر می شود. جامعه ناباور، مبهوت و سپس تا مغز استخوان خشمگین است. اخبار و راه‌های ارتباطی سانسور می شوند، اما روایت کلان توسط افکار عمومی آفریده می شود. مردمانی که از دهه‌ها دروغ، ظلم و سرکوب سیستماتیک لبریز و آکنده اند تعادل روزمره‌شان را از دست می‌دهند. فرصتی که همه منتظرش هستند رخ داده. در چند روز دوباره تمام شهرهای کوچک و بزرگ ایران صحنه تظاهرات سراسری و نبردی با جمهوری اسلامی می‌شوند که از مدت‌ها قبل آغاز شده است. اما صبر کنید، هیچ کدام از این اتفاقات در مورد مرگ مشکوک کیانوش سنجاری نیفتاد، زیرا از همان ابتدای ماجرا صفر تا صد روایت شوکه کننده قتل او توسط خود سیستم کنترل شد و این کنترل روایت برای نخستین بار نه توسط بخش خبری 23 آمن سادات ها که به صورت گسترده با به خدمت گرفتن نیروهای بظاهر غیر خودی و ابزارها و آدمهای رسانه‌ای خارج از کشور پروپاگاندای جمهوری اسلامی صورت گرفت. 3 ساعت و 40 دقیقه بعد از تایید خبر مرگ کیانوش سنجاری، نیوشا سارمی خبرنگار بنگاه اینترنشنال به همراه حسین رونقی و چند سخنران که واضحاً برای این صحنه آرایی چیده شده‌اند، اتاق گفتگویی در توییتر برگزار می‌کنند. نقطه صفر تأیید روایت خودکشی و تعریف تمام پیش نیازهای آن برای انبوه راویان یا بهتر بگوییم جاهلانی که در روزهای بعد سر و کله‌شان پیدا می شود در همین اتاق شکل می گیرد. بلند شدم رفتم خونهشون، هولوش فکر کنم ساعت 12 اینا بود. در تاریکی اتاق او و عالیه مطلبزاده با کیانوش صحبت کردند. تو این صحبت بودیم که فکر کنم هولوش 1 خورده‌ای بود. خانم مطلبزاده‌م اومد. رونقی به طور عجیبی و دقیقاً در خاطرش هست که در ساعت 2:41 دقیقه بعد از ظهر خانه کیانوش را ترک کرده است. من تا فکر کنم ساعت 2:41 دقیقه از اونجا اومدم بیرون و من نخوابیده بودم. گفتم من میرم 2-3 ساعت استراحت میکنم
تا عصری که هست حتما میام که اتفاقی نیفتاد. هولوش 7 بود. من رسیده بودم خونه، خسته بودم، اینجوری رو مبل نشستم، یه چرت زدم. یهو تلفنم زنگ خورد، دیدم که خانم گویاست، گفت که در واقع آره کیانوش ما رو پیچونده و به ادعای آقای رونقی، خانم مریم گویا روانشناس کیانوش سنجری بوده است که تا دقایق آخر او را همراهی کرده و تا به امروز او هیچ اظهار نظر رسمی و غیر رسمی در مورد مرگ کیانوش سنجری نکرده است. مریم گویا بله شناس بوده و کسی بوده که از روزی که کیانوش اومده ایران در واقع درمانگرشون بوده، کارشون رو میکرده و پیگیر این مسائل بوده. کیانوش سنجری سال 1395 به ایران بازگشت و بر اساس صفحه اینستاگرام خانم گویا ایشان تا مهر سال 1396 یعنی 1 سال بعد هنوز دانشجوی مقطع کارشناسی و دنبال درس و مشقش بوده است. اتفاقی که نباید میافتاد افتاد و دقیقا همون موقع که من توییت زدم خانم گویا به من گفتن که با اشک و گریه زاری و اینها بود، تماس گرفتم و گفتن که تموم شد حسین، تموم شد. ظاهراً اولین کار آقای رونقی بعد از شنیدن خبر مرگ در ساعت 19:58 تماس با فروغ کنعانی در فرانکفورت آلمان بوده تا ایشان اولین کسی باشد که روایت خودکشی کیانوش سنجری را در برنامه تلویزیونی نیوشا سارمی در ساعت 8 شب به وقت تهران مطرح کند. در لحظه‌ای که من آنلاین شدم تو برنامه شما، خبر فوت رو اتفاقا از آقای رونقی گرفتم و خب اصلا باورم نمیشد که یک چنین چیزی رو دارم میشنوم و یک چنین چیزی رو روی آنتن زنده من دارم اول اعلام میکنم. ماجرای عالیه مطلبزاده عجیب تر است. به طور خلاصه بگم راستش من کیانوش رو از نزدیک باهاش برخورد حضوری نداشتم و به هر حال تو فضای مجازی دنبالش بودم و تو این 2-3 روزی که اون توییتای نگران کننده رو زده بود و من پیگیر بودم. با سماجت آدرسش را پیدا کرده و در نهایت بعد از 2-3 ساعت کنکاش و زحمتایی که بچه‌ها کشیدن یه آدرس به من دادن که این آدرس منزلشونه. رفته در خانه را زده و یک جورهایی با دعوا وارد شده. در که باز بود رفتم، یه خانومی که مادر کیانوش بود بعدم فهمیدم خیلی ناراحت و عصبی با پرخاش با من برخورد کردن که اصلا تو کی هستی، برای چی اومدی. سپس خانه کیانوش را ترک کرده است و مرتب به این فکر میکردم که خب کیا رو جمع کنیم، به کیا اطلاع بدیم که بیان و کنارش باشن، که خب بچه‌ها گفتن که حالا دوستان و اینا رو ما خبر میکنیم. به صورت غریبی و از طریق یکی از همین دوستان که اصلا معلوم نیست کی هستند، این خانم مطلبزاده دوباره با یک آدم دیگر که نمیشناسد، یعنی خانم مریم گویا که در حال تعقیب کیانوش است، ارتباط میگیرد. یکی از دوستان زنگ زد که دوست در واقع کیانوش که مشاور ایشون هم هست و روانشناسه داره میره اونجا و چون که یه مقدار شاید مثلا نگران از برخورد مادر کیانوش نمیخواد تنها باشه، شما میری که کنارش باشی. آماده شدم، ماشین گرفتم، موقع حرکت یه مسیج دادم به این خانم که من دارم میام و بعد زنگ زد به من، گفت من رسیدم، جلوی درشون ایستادم تو ماشین، چون بارونم میومد ترافیک بود، من تو ماشین جلو درشون نشستم. الان کیانوش اومد بیرون، من با ماشین دارم دنبالش میرم و این خانم غریبه در نهایت به او خبر میدهد که خودکشی صورت گرفته است. تو این فاصله بود که این خانم به من دوباره زنگ زد با گریه، گفت که از قرار نمیدونم چطور شده بود که حالا کیانوش اینو قال گذاشته بود، چطور بود. گفت این از من جدا شد، این همین الان دیدم تو توییتر یه عکس گذاشته از اون عکس آخری که گذاشته از بالای انگار 4 سوه. تا اینکه این بنده خدا انقدر به هم ریخته بود، فقط زنگ زد با گریه و جیغ، گفت تموم شد، این خودشو پرت کرد. همین، یعنی من اصلا نه این خانومو دیدم، بنده خدا رو نه میشناختم، خیلی اتفاقی فقط طی این تماس تلفنی این ارتباط برقرار شد و میگم خیلی قضایا به طرز عجیبی امروز پیش رفت. به جز این روایات مغشوش و غیر قابل پذیرش، در این اسپیس با تکرار روی 2 اصل در مورد خانواده
کیانوش سنجاری تاکید می شود که صحت و واقعیت هر دو مورد را می توان زیر سوال برد. اول اینکه مجید سنجاری باف یک قلدر بی سر و پای اطلاعاتی توسط حسین رونقی آدم معتمد و قابل اعتباری معرفی می شود. من نمیدونستم به داداشش الان چی باید بگم. میگفت که مادر گفته که یه خبر پخش شده اینجوری، شما اطلاع دارید یا نه؟ من نمیدونستم واقعا باید چی بگم بهشون. مجید رو من خیلی قبل‌تر میشناختم، داداشش رو. از روزی که کیانوش اومد ایران بازداشت شد من پیگیر کاراش بودم، از اون روز میشناختمش تا امروز، ولی مادرش رو من هیچ وقت ندیده بودم تا امروز که دیدمش. که الان کوروش صحتی گفت احمد باطبی میخواد زنگ بزنه بگه غلط کردم، چون بهش گفتم اگه پاک نکنه یه مصاحبه میکنم، یه خاطرهایی از زندانش برای مردم تعریف میکنم که تو زندان چیا ازش دیدم که دیگه به گوه خوردن بیفته. اما واقعیت این است که کیانوش سنجاری بر اساس نوشته های وبلاگش تنها یک برادر بزرگتر به نام محمد داشته که سالها قبل در جوانی فوت شده و هیچ جایی از این آقای مجید صحبت نکرده و این آدم که بعد از مرگ کیانوش با همدستی حسین رونقی و نیوشا سارمی خودش را برادرش معرفی می کند، حتی یک عکس 2 نفره با کیانوش ندارد و مدرکش برای این ادعای برادری شناسنامه‌ای است مخدوش از مادر فرضیشان، شناسنامه‌ای که نام و مشخصات شوهر، ازدواج و طلاق در آن درج نشده و به صورت غیر قابل توجیهی نام کیانوش که در سال 1361 به دنیا آمده بعد از نام مجید که در سال 1367 متولد شده نوشته شده. ما 3 برادر بودیم، اولیش محمد، دومیش مهدی یا کیانوش، سومی هم بنده. الان فهمیدم واقعا دوست و دشمن کیه. واقعا زنگ زدم به بچهای اطلاعات گفتم دمتون گرم، واقعا من چیزی از شما جز خوبی ندیدم. دوم، در این اسپیس تعاریف تازه‌ای از خانواده کیانوش سنجاری ساخته می شود. مثلا کیانوش عین جملهش این بود که من خواهش میکنم نذارید خانواده من درگیر هیچ مسئله‌ای بشه. این تأکیدی بود که تا آخرین لحظه داشته. اگر هم دقت کرده باشین تو این همه سالی که کیانوش دستگیر میشد، زندان میرفت، یک بار پای من و مادرم حتی به زندانها باز نشد، به خاطر اینکه اصلا کیانوش دلش نمیخواست که این اتفاق بر ما بیفته. و این مسئله است که به راحتی میتوان آن را بر اساس مصاحبه های کیانوش سنجاری رد کرد. یه هفته من تو بیمارستان به اجبار و با دستور قضایی بازداشت بودم. بعد مادرم میره زندان اوین، میاد بیمارستان، شیون به پا میکنه و خلاصه منو برمیگردونن به زندان اوین. حالا اون شخصی که به من به عنوان مادر معرفی کرد، شاید نامادری باشه، شاید هر چیز دیگری، مطلقاً چیزی ننویسیم. این تأکید بود، یعنی اصلا چیزی بود که شاید بیش از 10 بار به من گفته شد. خب مادر من تو این سال خیلی اذیت شد، چون تنها کسی بود که دنبال کار ما بود. اون موقع هم به وکلا اصلا حق دسترسی نمیدادن که با زندانی‌ها صحبت بکنن. منم جز ایشون کسی رو نداشتم که پیگیر کارم باشه. به خاطر همین ایشون همراه من دادگاه، همراه من جلوی اون یکی زندان، این زندان، و خیلی خیلی اذیت شد تو این سالها برای اینکه پیگیری بکنه وضعیت من رو برای نجات بده. از این بابت واقعا شرمندش بودم تو این سالها. و یک روز که من رو تختم دراز کشیده بودم، دیدم صدای جیغ و داد مادرم میاد. یعنی اون ساختمون گذاشته بود رو سرش که پسر من آوردین تو دیوونه خونه خوابوندین از زندان. و انقدر این صحنه عجیب بود که اینا فقط پابند منو باز کردن، دستبند منو باز کردن، گفتم برو تو حیاط مامانتو ببین، حالش بده، بگو بره، میفرستیمت بری. و حالا سوال این است که آن مادر دلسوز که کیانوش سنجاری 2 سال قبل در توییتی نوشته فوت شده، حالا و در گیر و دار این قتل مرموز پسرش کجا است؟ اولا که ناخوش احوال بود، دوما که این فکتایی که تو این اسپیس مطرح شده باید بهش توجه کنیم، روایتایی که شده، شاهدای عینی، کسایی که باش تماس داشتن، که اجازه ندیم نریتیوهای دیگه‌ای درست بشه. فکر می‌کنید در شنیدن همه اینها گیج شدید، اما صبر کنید. ماجرا وقتی پیچیده‌تر می‌شود که به گرایش‌های سیاسی آدم‌های دخیل در این ماجرا بپردازیم. حسین رونقی برخلاف آنچه که میگوید و خود را ملی‌گراترین فرد کهکشان راه شیری بعد از ستارخان معرفی می‌کند، در واقعیت بی‌وقفه
در رسانه‌های ایران ستیز چون اینترنشنال و خبرنگاران عضو سازمان‌های تروریستی چون کمله و پژاک تبلیغ می‌شود. آخرین اشاره‌ای که کیانوش سنجری به حسین رونقی در شبکه‌های اجتماعی کرده مربوط به 2 سال قبل است. وقتی جماعتی که حسین رونقی آنها را نمایندگی می‌کند در 2 سال گذشته به یک پادشاهی خواه مدام به تأخیر می‌گفتند سطلی، کیانوش سنجری باید همراه خود را از همه این دوستان دیروز و دشمنان امروز جدا می‌کرد. و اما عالی مطلب زاده، سوال اصلی این است که آدمی که از نظر سیاسی یک اصلاح طلب طرفدار روحانی و میر حسین موسوی و البته در دنباله منطقی این راه یکی از مریدان نرگس محمدی است، چرا باید نسبت به یک فعال پادشاهی خواه تا مرحله پیدا کردن آدرس منزلش این همه حساس و دقیق شود؟ به تجربه 2 سال گذشته مگر غیر از این است که اولویت اصلی این جماعت اصلاح طلب سابق و شبه برانداز امروز تنها جنگ با نظام شاهنشاهی به جای جمهوری اسلامی است؟ 14 روز قبل از تمام این ماجراها کیانوش سنجری با انتشار فیلمی تولد رضا شاه دوم را در اینستاگرام تبریک گفت. او بعد از انتشار این پست تا 1 روز قبل از حادثه و توییتی در مورد مرگ و زندگی در شبکه‌های اجتماعی ناپدید بوده است. آیا این امکان وجود دارد که او در این فاصله دوباره توسط اطلاعات سپاه دستگیر شده باشد؟ آیا گوشی تلفن همراه او و اکانت‌های شبکه‌های اجتماعیش در دست مأمورین امنیتی بوده؟ آیا دیدار حسین رونقی و عالیه مطلب زاده در خانه کیانوش مربوط به همان 2 هفته قبل نمی شود؟ بله، می توان این سوالها را ادامه داد، اما واقعیت این است که این ماجرا به صورت کامل برای ما تعریف نشده است و در همین داستانی که این 2 نفر از دیدار کیانوش تعریف می کنند هم جای 1 نفر خالی است، کسی که قرار نیست نامش مطرح شود. اگر تایملاین زمانی اعلام خبر را دنبال کنیم به فردی به نام صدر عبداللهی می رسیم. او در ساعت 19:53 به وقت تهران، یعنی دقیقاً 33 دقیقه بعد از توییت آخر کیانوش سنجری، حتی 5 دقیقه زودتر از حسین رونقی و فروغ کنعانی، اولین کسی است که خبر مرگ کیانوش سنجری را تایید می کند. آیا او در صحنه بازسازی قتل حضور داشته است؟ بر اساس اطلاعات شفاهی که به من رسیده است، خانم مطلب زاده در گفتگوهای خصوصی اشاره کرده که در روز مذکور با همسرش به منزل کیانوش رفتند که صلاح نیست اسمش رسانه‌ای شود. بله، صلاح نیست، چون همسر او صدر عبداللهی یک تهیه کننده سابق صدا و سیمای جمهوری اسلامی است که تقریباً 2 سالی است در حال تغییر چهره و احتمالاً دگردیسی به یکی دیگر از مهره‌های اطلاعات سپاه در اپوزیسیون در رشته قومگرایی با گرایش تجزیه طلبی است. برای این ادعا چه دلیلی دارم؟ با یک جستجوی ساده می شود فهمید که حضرت آقا که قدیم اخبار و مقاله هایش در خبرگزاری های ایسنا و فارس چاپ می شد، حالا برای وبسایت حزب دموکرات آذربایجان با تمایلات آشکار جدایی طلبی مقاله می نویسد. اضافه کنم 1 نفر دیگه هم بوده توی همون خونه، ولی خب شاید بچه‌ها چون هم بچه‌های داخلی شاید خودشون سلا ندونن اسمش رو بیارن، ولی یکی دیگه از فعالین هم اونجا بوده. و سوالی که اینجا مطرح می شود این است که یک طرفدار ایده پانتورکیسم در خانه و حریم خصوصی کیانوش سنجری، یک ایرانگرای به قول خود مبتلا به جنون وطن، چه می کند؟ آیا آقای صدر عبداللهی می‌خواسته مقاله آخرش با عنوان روانپریشی و فرسودگی ملی جامعه ایران را به صورت عملی و در واقعیت برای ما تهیه کنندگی کند؟ بله، تاکنون در مورد این آدم هیچ صحبتی نشده، چون حسین رونقی به عنوان یکی از مهمترین شاهدان این ماجرا دقیقاً پس از این اسپیس و در اقدامی عجیب تصمیم گرفت برای مدت 19 روز لبهایش را به همدیگر بدوزد. من اونجا میام
با لبهای دوخته میام، چون حرفی با لبهایش را به همدیگر بدوزد، خودش را موضوع داغ کند و دیگر لب از لب در مورد ماجرای قتل کیانوش سنجری باز نکند. چی میشه که یک انسان به جایی میرسه که روزها و هفته‌ها چیزی نمیخوره، یعنی از جانش مایه میذاره تا اعتراض بکنه یا لبهای خودش رو میدوزه، مثل حسین رونقی یا مثل کیانوش سنجری. انسان به کجا میرسه که تصمیم میگیره زندگی خودش رو برای همیشه تموم بکنه؟ پرده دوم، انبوه سازی از روایت و تولید واقعیت مصنوعی. ساعت 21:11 به وقت تهران، تقریبا همزمان با اسپیس رونقی، کانال تلگرامی وحید آنلاین یک فیلم 26 ثانیه جلوی مرکز خرید چارسو منتشر می کند که جای آدم‌های صحنه در آن عوض می شود. در این فیلم زن و مردی در حال احیا و ماساژ قلبی پیکری بدون جراحت هستند که روی زمین دراز کشیده است. آیا این مأموران در حال نظارت اجرای یک نمایش صحنه‌سازی شده هستند؟ پاسخ آسان نیست، اما به قطع میتوان گفت که همه چیز در این فیلم قابل پرسش و تردید است. برخلاف انتظار صحنه‌های مشابه، این بار هیچ کدام از افراد حاضر در صحنه موبایل در دست ندارند و از صحنه فیلم نمیگیرند. در روزهای بعد هم هیچ عکس یا فیلم دیگری که حضور و هویت کیانوش سنجری را در این پیاده‌رو تایید کند منتشر نمی شود. ارتفاع پل حافظ تهران از سطح زمین دقیقاً 14 متر و ارتفاع تراس چارسو بیشتر از 2 برابر و تقریباً بین 30 تا 35 متر از سطح زمین تخمین زده می شود. مطالعات پزشکی قانونی نشان می دهد که سقوط انسان از ارتفاع بیش از 20 متر غالباً به علت خرد شدن استخوان‌ها، آسیب جدی به بافت‌های ماهیچه بدن و پارگی شریان‌های خون در بیشتر موارد کشنده است. اما بر اساس این فیلم و 2 عکسی که به خانم شهناز کلهر رسیده، هیچ اثری از شکستگی اعضای بدن، خونریزی و پارگی حتی روی زمین و لباس‌های پیکر وجود ندارد. عملیات احیای قلبی ریوی زمانی انجام می شود که تنفس یا ضربان قلب فرد متوقف شده و با هدف جریان خون و اکسیژن به مغز و اندامهای حیاتی تا بازگشت عملکرد طبیعی ادامه می یابد. اما اگر بر اساس پایین‌تنه سالم فرض کنیم که ایشان با سر سقوط کرده، از آن ارتفاع 30 تا 35 متری جمجمه باید متلاشی و مرگ قطعی باشد. پس این نمایش احیای قلبی که در مواردی چون ایست قلبی، خفگی، غرق شدگی یا شوک کاربرد دارد، نشان از چیست؟ این تردیدها را میتوان ادامه داد. چرا در هوای سرد و بارانی آن شب کاپشن تن پیکر روی زمین نیست؟ و آیا آدمی مثل کیانوش سنجری که حتی به دشمنانش هم آسیب نمیرساند، فردی بود که بی محابا و بدون ترس از آسیب به رهگذران خود را از بالا به سمت یک پیاده‌روی شلوغ پرتاب کند؟ آیا اینکه ما فرض کنیم نیروهای اطلاعاتی پیکر بیجان او را روی زمین رها کردند، بعد با سیاهی لشکرهایشان دوره‌اش کردند، منطقی تر نیست؟ و اینها سوال‌هایی است که تا به امروز هنوز هیچ جواب‌های قانع کننده‌ای به آنها داده نشده. آنگونه که می‌بینیم انبوه راویانی که در روزهای بعد ظاهر می‌شوند، هر کدام در نقش قطعی از پازل روایت رسمی حکومت عمل می‌کنند، از همه چیز حرف می‌زنند به جز جواب به همین سوال‌های ساده. فردای آن شب ظهر روز پنجشنبه، نخستین بار اعلامیه ترحیم در نت توسط مسعود کاظمی، کارشناس اینترنشنال، و بعد توسط همکارانش رونقی و دیگران در توییتر منتشر می شود. اما این آگهی ترحیم 2 ایراد اساسی دارد. اول اینکه ساعت برگزاری مراسم در آن ذکر نشده و دوم اینکه گرافیست ظاهراً به عمد لوگوی جستجوی عکس در گوگل را از تصویر کیانوش پاک نکرده است تا این حس در مخاطب به وجود بیاید که عکسی از او در دسترس سازنده آگهی ترحیم نبوده. پخش اطلاعات غلط و با تعلیق و ابهام شگردی قدیمی است که باعث ایجاد بحث‌های بی‌پایان در نت می‌شود. بالاخره در ساعات پایانی پنجشنبه، بعد از ساعتها گرم کردن فضای شایعات، نیوشا سارمی از صدا و تصویر مجید سنجری باف در توییترش رونمایی می‌کند.
صدایی که واضحاً یک دروغ را در مورد مراسم خاکسپاری منتشر می کند. نه، مادر بنده صحیح و سلامت هستم، خود بنده صحیح و سلامت هستم، هیچ گونه مشکلی هم نداریم. انشالله فردا هم سر مزار منتظر همه هستیم. سپاسگزارم از شما، ممنونم از لطفتون. این بخش از صداتون رو پس من منتشر میکنم. جزئیات مرگ کیانوش سنجری هیچ اهمیتی برای مجید ندارد که اگر داشت درخواست کالبد شکافی میداد. کار او خریدن زمان و عبور به سلامت نظام از ساعاتی است که پتانسیل ایجاد خشم جمعی و تجمعات اعتراضی از آن می رود. اما خاکسپاری نه در روز جمعه بلکه در همان روز پنجشنبه با عجله و همراهی نیروهای اطلاعاتی صورت گرفت و فراخواندن مردم به بیض صحرا در روز بعد یک تله امنیتی برای دستگیری کسانی بوده که قصد تجمع اعتراضی داشتند. وقتی میگویم تمام ابعاد این ماجرا به صورت از پیش فکر شده مهندسی شده، منظورم دقیقاً همین جزئیات است. ناگفته نماند که همکاری نیوشا سارمی به عنوان خبرنگار با این آدم امنیتی در پخش و تایید اطلاعات و اخبار دروغ حیرت انگیز و البته از نظر من شرم‌آور است. هرچند نقش اول با همکاری تلویزیون اینترنشنال در چند روز نخست همچنان در اختیار مجید سنجریباف و اطلاعات سپاه باقی می‌ماند، اما به تدریج راویان دیگری وارد صحنه می‌شوند. کسانی که خودشان را پارتنر، حامی مالی، مطلع و دوست سابق کیانوش سنجری معرفی می‌کنند، اما در واقعیت همگی نیروهای پشتیبان روایت رسمی حکومت از قتل کیانوش سنجری هستند. گروه اول این راویان آدم‌هایی با هویت پنهانند و با وجود اینکه بیشترشان تریبون‌های رسمی در اختیار ندارند، اما موفق شده‌اند با صدها و شاید هزاران نفر در شبکه‌های اجتماعی در گفتگوهای خصوصی ارتباط برقرار کنند. کافی بود که در روزهای نخست شما در یکی از شبکه‌های اجتماعی کمی تردیدهای خود را مطرح کنید تا اینها خودشان به سراغ شما بیایند. کار این گروه قانع کردن مرددین و اگر موفق نشدند گیج کردنشان است. بعد از پخش قسمت نخست مهندسی خبر قتل، 7 مورد از این اکانت ها که همگی هم هویت زنانه داشتند با من تماس گرفتند که من برای نمونه ادعاهای 2 مورد شاخص آنها را بررسی می کنم. آیدا آرمان یا آیدا توکلی، شاید هم آیدا ملانکولیک، هنرمند آشفته، دختر معصوم، روزمره نویس یا یک متال باز چارچوب شکن. ساکن ایتالیا. با انتشار این 2 عکس که به نظر واقعی میرسند، توجه ها را در مهمترین ساعات بعد از انتشار خبر مرگ کیانوش سنجری به خود جلب کرده است. ادعاهای عجیب و بی‌ارزشی در مورد روابط خصوصیش با کیانوش سنجری مطرح می‌کند. کیانوش گفتش که بیا عکس بگیریم و بذاریم و خیلی عکسای دیگه‌ای هم از فیلم و عکس و بذاریم، ولی خب من چون اوپن ریلیشن بودم و پارتنر دیگه ای داشتم هیچ وقت قبول نمی کردم. اما تمام حرفهایش نهایتاً در 2 پیام خلاصه می شوند. اول اینکه مدعی است که کیانوش سنجری همچون تصویری که او از خودش ارائه می دهد از نظر ذهنی آشفته، نژند و روانپریش بوده و امکان خودکشیش کاملا محتمل و طبیعی به نظر می رسد. کیانوش خیلی تهدید می کرد به خودکشی، بله افکار خودکشی داشت، خیلی حرفش هم می زد، اما به هم قول داد، گفت نه من هیچ کاری نمی کنم، اصلا خیالت راحت باشه، منم حالم بد بود. خب بهش گفتم بسته، تو همش داری منو عذاب میدی، همش داری منو آزم، 1% به فکر سلامت روان من نیستی، من این همه دارم قرص میخورم، بسته نکن. دوم، چون باقی راویان خود را آدمی خیر و حامی مالی کیانوش نشان میدهد. او تنها یکی از 10 اکانت شناس و ناشناسی است که ادعا میکنند برای کیانوش سنجری در روزهای آخر پول فرستادند. به من گفت آیدا اصلا وقت نداریم، هفته یه دیگه این پولو به من بدی به درد من نمیخوره، بحث مرگ و زندگی، خیلی زود من این پولو میخوام. برای من مصاحبه با این آدم به خاطر نقشی که در آن فرو رفته است به هیچ وجه آسان نبود. کاری که این آدم می کند نمایش خیش به عنوان یک بیمار در آستانه فروپاشی و الغای حس گناه و ایجاد حس ترحم است. کار من اما کشف حقیقت با استدلال‌های منطقی و نه آلوده شدن به این احساسات است.
از نگاه من این احتمال وجود دارد که بیشتر شخصیت‌های شناس یا ناشناس تاثیرگذار در روزهای اول بخشی از پروژه مهندسی خبر قتل بودند و دلیلم هم ساده است. بیشتر این راویان در پشت پرده با هم در ارتباط و تکمیل کننده و پوشاننده روایت همدیگر هستند. مثلا به طور عجیبی متوجه می شوم که این خانم آیدا سالها قبل همسایه سابق و دیوار به دیوار حسین رونقی در تهران بوده و بعد از چند سال به صورت کاملا اتفاقی و تصادفی با کیانوش سنجری رابطه عاطفی برقرار کرده است. کاملا اتفاقیه. من میدونم الان میگین چجوریه که دختره هم با حسین رونقی دوسته که یه فعال سیاسی بوده، هم دوست دختر کیانوش بوده. خب برای منم یه همچین چیزی ببینم برام سوال پیش میاد واقعا که چجوریه، ولی کاملا اتفاقی، اینجوری که کاملا اتفاقی. از مخاطبینم در توییتر میپرسم آیا شما باورتان میشود کسی که ادعا میکند دوست دختر کیانوش سنجری بوده است در تهران به این بزرگی و به صورت کاملا تصادفی و اتفاقی همسایه سابق یک فعال سیاسی دیگر به نام حسین رونقی بوده است؟ بیشتر از 95% این اتفاق را ممکن نمی‌دانند، اما هوش مصنوعی جوابی دقیق‌تر به ما می‌دهد. با فرض وجود 3 میلیون واحد مسکونی در تهران، احتمال وقوع چنین اتفاقی در دنیای واقعی و بر اساس تصادف 1 در 9 تریلیون است. به همین دلایل است که برای من هیچ روایت شفاهی در ماجرای قتل کیانوش سنجری معتبر نیست. لذا تمام این آدم‌ها برای من شاهدین و متهمین به همدستی در پروژه قتل هستند و برای ثبت در تاریخ و آن دادگاه و کمیته حقیقتیابی که روزی در ایران آزاد برگزار خواهد شد باید تمام اطلاعات مخفی نگاه داشته شدهشان افشا و ثبت شود. اوکی تا اینجا خیلی عالی. فقط من یه سوال دارم از شما چون ناشناس هستی من واقعا نمیدونم. من ناشناس نیستم خانم حقانی فر. من اندازه خودم تو حیطه هنری خودم نه این خانم حقانی فر نیستش، من مونیترم. من مونیتر دارم صحبت می‌کنم. مورد نسیم مشرقی هم در نوع خود جالب است. با من تماس میگیره چون بیشتر نگران من است که مبادا به بیراهه روم و اشتباه کنم. میدونید من چرا اینجوری میگم؟ برای اینکه من قدر زحمت شما رو توی فیلم دونستم. دیدم که خب اون بخشی رو که دارید اشاره میکنید در رابطه با مشکوک بودن ماجرا دقیقاً درسته، یعنی چیزیه که هممون میدونیم اینو. اما خب میگم من فقط هدفم اینه که اون ذهنیت شما درست باشه که بقیه مطالب نره زیر سوال. همین. این خانم که به نظر میرسد روابط ویژه و نزدیکی با مجید سنجری باف دارد از استدلال‌های مشابهی با دیگران سود میبرد و حتی تلفنم هم کنترل من یه بار با مجید خواستم صحبت کنم، اونا متوجه شدن و به من گفتن اینو. دوست مشترک او و کیانوش به ادعای خودش حشمت الله تبرزدی است. حتی من با یه دوست کیانوش که از سالهای قبل از آمریکا، یعنی از 17 سالگی که تو روزنامه سلام بود، با ایشون اون زمان فعالیت داشتن تو روزنامه سلام. من با ایشون هم دوستم، یعنی ما یه دوست مشترک داریم. او هم با مدیریت همزمان چند اکانت با اسامی جعلی وابسته و مبلغ حسین رونقی در شبکه‌های اجتماعی است. او هم به کیانوش پول قرض داده است. ایشون روز چهارشنبه در واقع میره که اون بسته های خانم کلهو رو که میگه منصرف شده بوده از سفر رو پس بده. خب شخص از سفر منصرف شده رفته بسته رو پس بده. اگر از خودکشی، اگر اصرار به خودکشی داشت که پولش هم پس میداد دیگه. اون پول تو اون ولت برای آدمی که میخواد از این دنیا بره با پولو که با خودش نمیبره که. اگر واقعا میخواست خودشو بکشه خب اول میگفت بذار من پول نسیمو بدم بهش، و آدمی نبود که پول نده. من بارها بهش پول قرض داده بودم، همیشه پول پس داده بود. و فقط هدف من اینه که شما با یه ذهنیت درست به کارتون ادامه بدین. همین. سوالی هم داشتین من در خدمتم. اما فقط اکانت های ناشناس تنها راویان شکل دادن به این واقعیت مصنوعی نبودند.
بلکه کسانی که نام فعال سیاسی و خبرنگار هم یدک می‌کشیدند از این قاعده مستثنا نشدند. کار بیشتر این آدم‌ها ساخت فراواقعیت بوده است، جایی که نه بر اساس شواهد و مدارک بلکه تنها بر اساس احساسات یک واقعیت تازه خلق می‌شود. در دوران فراواقعیت گفتن چیزها مساوی با وجود آنهاست و تا وقتی که فرد قدرت داشته باشد که روایت خود را به دیگران تحمیل کند میتواند واقعیت را کنترل کند. به همین دلیل است که مادر کیانوش در فرایند ساخت واقعیت جدید تبدیل می شود به یک زن مذهبی که اتفاقاً با جمهوری اسلامی هیچ مشکلی هم ندارد. و خب بعضی این سوالا مطرح میکنن که چرا کیانوش پس میگفت که من به خاطر مادرم مثلا یه بار برگشتم ایران؟ به خاطر اینکه کیانوش بسیار انسان با معرفتی بود. خب به هر حال روابط مادر و فرزندی بود، دو تا دیدگاه سیاسی متفاوت داشتن، اما با این حال کیانوش علاوه بر چند مورد دیگه‌ای که باعث شده بود که دو دفعه برگرده ایران، اما به هر حال دلتنگ خانواده میشد، علاقه داشت به مادرش، اگرچه که یک حالت سینوسی روابطی بین اینها برقرار بود بین مادرش و خودش. برای ما اطلاعات لازم رو به ما میدی و جاسوسی میکنی برای ما. و وقتی نپذیرفتم گفتن که خیلی خوب با مامانت بیاشین تو پارک یه مصاحبه با 20 بده 5 دقیقه که مگه نمیگی تغییرات فرهنگی ایجاد شده درات برای این وطن و خیلی خوب با مامانت بیا بشین یه مصاحبه با 20 5 دقیقه 10 دقیقه که ما بتونیم به دادگاه بگیم که میشه ارفاق قائل شد در حقش. که گفتم برید با مادرم صحبت بکنید، من از جانب مادرم نمیتونم به شما حرفی رو بزنم. که وقتی به مادرم به صورت طنز اینو مطرح کردم گفتش خونه نمیای اگر این کارو بکنی، ما در همسایه آبرو داریم. گفتم فکر میکنی مثلا من این کارو انجام میدم؟ و البته روایت یک راوی دیگر که بسیاری باورش کردند، یک زن فرشته و اهورایی، خانم شهناز کلهر. در خدمت یک خانواده بسیار محترمی هستم و به عنوان ندیمه پرووایدر یا ندیمه از در خدمت این خانواده هستم که کاراشون و کارهای روزمره رو، داروها و اپوینتمنت ها و مسائل گردانندگی منزل رو به عهده دارم. ملقب به نازی، اسپانسر کیانوش سنجاری در آمریکا که ناگهان از پشت ابرها ظاهر شد. هر ماه از ماه جون این مبالغ رو ماهی $200 پرداخت میکردم. اون صفحه چتتون داخل تلگرام رو با کیانوش رو جلوی تصویر بگیرید. از ابتداش که بزنم تصویر رو بگیری که جلوی تصویر باشه. آها بله 23 از 23 اکتبر شروع شده. بله. و گفتم شاید من هر هفته هم $200 بفرستم و ماهیانت هم اضافه کنم، خودت بتونی پس انداز کنی. گفت وقت تنگ این مبالغ رو از اونجایی که برای شما فرستادم از مبلغ $4,000 شروع شد، خورد مبالغی رو تا سقف $8,000 $8,500 براشون فرستادم. و آیا یک ندیمه، کسی که در خانه دیگران کار میکند، توانایی مالی این را دارد که مبلغی بین $15,000 تا $20,000 را در مدتی کمتر از یک ماه خرج خیریه کند؟ گفتم خونه در اختیارت میذارم، ماشین در اختیارت میذارم، یک پنی قرار نیست پول پرداخت بکنی، حمایتت میکنم، حتی پول توی جیبت میذارم، کار هم در اختیارت میذارم. نه، این قصه های پریانی که دارن تعریف میکنند مربوط به کارتون های والت دیزنی است. اولین موردی که باعث تردید من در صحبت های او شد باز هم وجود تناقض در داستانی بود که تعریف میکرد. گفتم یعنی چی تموم شد؟ گفت رو زمینه، خودشو پرت کرده. این حرفی بود که بهش گفتم تصویری بگیر که ببینن. بله تصویری گرفت باشم. تصویری گرفت. بله تصویری گرفت. همون لحظه گفت نمیذارن مأمور اینجا زیاده، نمیذارن ما فیلم و عکس بگیریم. گفتم که تصویری بگیر من ببینم. تصویری گرفت. من زمان CPR دادن و تنفس مصنوعی رو دیدم همون اونجا که داشتن بهش و اورژانس رسیده بود. اون صحنه رو من دیدم که اورژانس هم داشتش بهش تنفس مصنوعی میداد.
با بررسی متادیتای فیلم نخست و بدون تدوینی که توسط وحید آنلاین منتشر شده متوجه می‌شویم که فاصله زمانی توییت آخر تا این فیلم که نیروهای اورژانس در آن حضور دارند 23 دقیقه است. آیا دوست خانم کلهور در این مدت به راحتی و موبایل به دست در حال گزارش زنده و تصویری صحنه به ایشان در آمریکا بوده است و هیچ کدام از آن نیروهای امنیتی مانعش نشدند؟ وقتی که جنازه کیانوش رو گذاشتن توی آمبولانس که ببرن، دوست من با ماشین پشت سرش رفته و گرفتنش، کشیدن ماشینش رو کنار و این دوست منم گوشیش رو نگاه کردن، عکسایی رو که داشته و برای من فرستاده بود رو پاک کردن. حتی برای منم که فرستاده بود از توی برای منم پاک شده بود، ولی من قبل از اینی که پاک بشه این دوتا عکس رو برای شما فرستادم. یعنی تا به دستم رسید رایدوی برای شما همون لحظه فرستادم و بعد از اون اینا گرفتنشو پاک کردن گوشیشو. و آیا اولین کاری که خانم کلهور بعد از دیدن صحنه کرده فرستادن عکس‌ها برای آقای محمد تنگستانی بوده؟ آیا خانم کلهور همان موقع می‌دانسته که چند روز بعد قرار است با برنامه سینما رکس که در یوتیوب با آن کمک‌های مالی هم می‌کرده مصاحبه کند؟ و عکسی که گرفت از پاهاش بود سمت پایین که گفت صورت خیلی داغون بود، نمیخواستم ببینی. و من با یکی از شاهدان حقیقی در آن شب مصاحبه کردم. خانم گلرنگ درویشیان ادعا می کند که آن شب برزنت روی پیکر را کنار زده و چهره آرام و به نظرش بیجان کیانوش را بدون وجود حتی کوچکترین اثری از خون و آسیبی به سر و صورت شناسایی کرده است. آیا خانم کلهور در حال پر کردن و پوشش منطقی ایرادات روایت‌های پیش از خود است؟ از نظر من روایت ایشان نیز چون برخی از راویان پیش از خود شک برانگیز و نیازمند بررسی دوباره است، زیرا او دانسته در حال پنهان کردن، طور دیگر گفتن یا ناگفته گذاشتن همه حقیقت است. اوکی، حالا کیارش میخواد بپره تو آب از این بالا. عزیز دل مامان، اینجا سخته، از اونجا بیا. اوکی کیارش، بذار ببین دارمت. ها بلنده؟ برم؟ میخوای بری برو. بنابر تحقیقات من، خانم شهناز کلهور بر اساس ویدئوی عمومی منتشر شده در اکانت اینستاگرامشان، مادر آقای کیارش میم، بنیانگذار چند شرکت بزرگ کریپتو و مدیر سابق پروژه کیف پول دیجیتال به نام بیتگو است. Yes, my name is Kia Moklieri. I'm a product manager at BitGo. BitGo has been around since 2013. که بنابر گزارش‌های موجود، وزارت خزانه‌داری آمریکا این شرکت را در زمان مدیریت ایشان و در انتهای سال 2020 به دلیل 183 مورد نقض تحریم‌های ایالات متحده بر علیه دولت‌های جمهوری اسلامی و رژیم بشار اسد در سوریه بین سال‌های 2015 تا 2019 جریمه کرده است. Munib was talking about, I think Bitcoin fundamentally has an approach where you want to move slow. It's not the Silicon Valley culture. نظر به اینکه آقای کیارش میم یکی از فعالین شناخته شده در حوزه کریپتو است و ارتباط دادن ایشان با پرونده مرگ کیانوش سنجری میتواند منجر به شکایت‌های حقوقی و مالی گسترده شرکت‌های میلیون دلاری علیه من شود. در اینجا من صرفاً به طرح چند پرسش ساده برای آگاهی افکار عمومی اکتفا می‌کنم. جناب آقای کیارش میم، آیا کمک‌های مالی که خانم شهناز کلهور اعلام کردند به کیانوش سنجری پرداخته‌اند به هر نحوی مرتبط با منابع مالی تحت مدیریت شما بوده است؟ آیا تاکنون هیچ گونه ارتباط یا تعامل مالی مستقیم یا غیر مستقیمی با شرکت‌های دولتی فعال در حوزه استخراج رمز ارز در ایران و سپاه پاسداران داشته اید؟
آیا شرکت‌های مالی تحت مدیریت شما یا صرافی‌های غیر متمرکزی که بدون نیاز به احراز هویت فعالیت دارند به هر نحوی با نهادهای دولتی مستقر در ایران همکاری داشتند؟ 184 تا توی لایو بودن. دیروز یک شنبه 19 خرداد بعد از 15 ماه و 14 روز از در زندان آزاد شدم. جرمم اگه میپرسین عشق به وطنم، باور به این که باید با مردم مهربان بود. در مجموع 3 سال و 3 ماه از زندگیم، رویاهام، آرزوهام، عشقم از 17 سالگی تا امشب در زندان ها ازم سلب شد. ولی آنچه که میخوام بگم اینه که زندگی همچنان زیباست به قوت عشقی که همچنان در قلب من میتپه. بلافاصله عوامل تخصصی صحنه شامل پزشکی قانونی، کارشناسان تشخیص هویت و اداره آگاهی و به اضافه پاسپورت ویژه قد در محل صحنه حاضر شدند. مشاهده شد که فرد جوانی حسب اظهارات مطلعین حاضر در صحنه خودش از در ساختمان 4 سو به پایین پرتاب کرده. روزها از قتل کیانوش سنجری می‌گذرد و در تمام دستگاه عریض و طویل و پروپاگاندای جمهوری اسلامی تا کنون از قربانی کردن کیانوش سنجری تنها یک موضع‌گیری و ویدئوی رسمی وجود دارد، آن هم از یک آدم دروغگو به نام قاضی محمد شهریاری که پیش از این در بیانیه قتل نیکا شاکرمی ثابت کرد که با خونسردی تمام میتواند بدون اینکه خودش خنده‌اش بگیرد 10 دقیقه دروغ و جفنگ به مردم تحویل دهد. تمام زوایاش در حال بررسی از همه مطلعین تو صحنه تحقیق شده و انشالله در اولین فرصت اطلاع رسانی دقیق و جامع و کاملی در این خصوص به عمل خواهیم آورد. حال سوال اصلی این قسمت را میپرسم: چرا فقط یک جریان اصلی روایت وجود دارد که سر و تهش چه در داخل و چه در خارج به اطلاعات سپاه میرسد؟ چرا همه اطلاعات شفاهی، کنترل شده، کمینه و مخدوشند؟ چرا با وجود حساسیت افکار عمومی هیچ سند و مدرک رسمی در دست نیست مگر این کشور پلیس، کاراگاه، خبرنگار یا پزشکی قانونی ندارد؟ همه اطلاعاتی که ما از مرگ کیانوش سنجری در دست داریم کاملا هدفدار، فیلتر شده و با اجازه اطلاعات سپاه منتشر شده است. این آقای سعید جلیلیان که حسین رونقی ادعا کرده وکیل مشترک او و کیانوش سنجری است کجا است؟ چرا تا به امروز هیچ اظهارات رسمی و غیر رسمی در مورد موکل فرضیش کیانوش سنجری نداشته است؟ و بر اساس تحقیق و تماس من با آقای ابوذر نصراللهی که نامش در اسناد حقوقی کیانوش در توییتر آمده، آخرین وکیل ایشان آقای مصطفی نیلی بودند که به نظر می رسد ایشان هم حتی برای یک اظهار نظر ساده مفقود شدند. و آیا بعد از توییت جعلی، صحنه خودکشی جعلی، اعلامیه و مراسم خاکسپاری جعلی ما با یک پدیده عجیب دیگر به نام وکیل و وکالت جعلی مواجهیم؟ با احتمال بالا بله. روایت مرگ کیانوش سنجری بر اساس آنچه که جمهوری اسلامی می‌خواست یک جنگ اطلاعاتی تمام عیار بود. حکومت و آدمهایش یعنی طراحان روایت پیام‌ها را طوری تنظیم کردند که واکنش‌های جامعه قابل کنترل و پیش‌بینی باشند. هدف نهایی ایجاد باور به روایت رسمی حکومت بوده است که برای تحقق آن از 3 استراتژی کلاسیک نظریه بازی‌ها سود برده شده است. نخست، بازی با اطلاعات نامتقارن. اطلاعات ناقص و عدم قطعیت مخاطب را به جای تصمیم گیری در دریای از حدس و گمان غرق می کند. در چنین شرایطی طرف آگاه بازی را کنترل و البته هدایت خواهد کرد. دوم، اثر اجماع کاذب. روایت سازی یک اصل پروپاگاندا و تبلیغات سیاسی است. وقتی 10 نفر به ظاهر مستقل یک داستان واحد با جزئیات متفاوت را روایت می کنند، اثر اجماع اجتماعی رخ می دهد و مخاطبان با اطلاعات ناقص خود روایت غالب را می پذیرند.
و در نهایت استراتژی سوم ارتباط پنهان میان راویان، در حالی که این افراد ادعای استقلال می کنند در واقع همه آنها به یک منبع متصلند و روایاتشان از یکدیگر وام گرفته شده است. و تمام امید و تلاش حکومت این بود که این استراتژی ها جای عقلانیت و پاسخ به سوال های ساده اما اساسی قتل کیانوش سنجری را بگیرد، بدین صورت که روایت های در هم تنیده و راویان وابسته تصویری از یک واقعیت کنترل شده را ارائه کردند، روایتی که نه از دل شواهد مستند بلکه از دل استراتژی های امنیتی و روانی ساخته شده است. اما این نقطه پایان نبود. جامعه ما بعد از سالها مواجهه با استراتژی‌های مهندسی افکار عمومی به صورت ناخودآگاه نسبت به تناقضات حساس‌تر و شکاک‌تر شده است. اکبر جان، در اعتراضات سال 78 کوی دانشگاه بازداشت شدی، به حکم اعدام دادن، بعد شکسته شد 15 سال، بعد از چند سال اومدی بیرون تو مرخصی، اومدیم خونه تو آمل، دوباره گرفتنت انداختن زندان، اعتصاب غذا کردی، 8 روز 9 روز 10 روز بعد جونتو ازت گرفتن. امروز اومدم توی 102مین روز اعتراض و انقلاب مردم ایران به یادت باشم، توی روستای چنگمیان نزدیکی های آمل، و یادتو گرامی بدارم. نیستی بدونی که تردیدها و فشار افکار عمومی در نهایت سیستم را وادار کرد که به نقشه جایگزین و پخش فیلم جعلی خودکشی روی بیاورد. اما در این راه حتی به صورت مستقیم دستهای خودشان را آلوده نکردند و نشر این فیلم را به نظر من به ابله‌ترین و شاید خیانتکارترین دوستان دنیا، آقایان احمد باطبی و شرکا واگذار کردند. و اینطور بود که مهندسین تایید روایت ساکن ینگه دنیا با انتشار فیلم ساختگی اطلاعات سپاه و ادعای خبرنگاری تحقیقاتی وارد ماجرا شدند. اگر صدای من را میشنوید، این یک پیغام اضطراری است. انکار حقیقت پیروزی شر است و افشای حقیقت آغاز طغیان و انقلاب. پرده سوم، ورود مهندسین تایید روایت. 2 هفته بعد از اعلام خبر مرگ مشکوک کیانوش سنجری، با وجود تایید و تأکید 10 خبرنگار و رسانه در خارج از کشور، روایت رسمی حکومت یعنی اصرار بر خودکشی همچنان مورد تردیدهای جدی است. هدف نخست یعنی کنترل افکار عمومی و جلوگیری از اعتراضات فیزیکی حاصل شده، اما هدف بعدی یعنی اقناع و به باور رساندن افکار عمومی شکست خورده. در این میان چند سیرک هم اجرا کردند، از انتشار ناگهانی خبر مرگ خامنه‌ای توسط مهناز شیرعلی در فرانسه تا سریال هر روزه حسین رونقی با پتو دستگیر شد. در هفته اول تمام تلاششان را کردند که یک انحصار خبری به وجود بیاورند،
تنها سایت توانا به مدیریت مریم معمار صادقی در فاصله یک هفته روزهای 28 آبان تا 5 آذر 36 توییت اختصاصی به همراه عکس، پوستر و ویدیو، یعنی به تقریب هر روز 5 مطلب در مورد حسین رونقی منتشر کرده است. مردم اما هر روز به کل قضیه شکاک‌تر می‌شوند. باید هرچه زودتر دهان منتقدین و ناباوران را بست، وگرنه که اطلاعات سپاه جنگ روایت را خواهد باخت. روز 6 آذر 1403 یعنی دقیقاً 13 روز پس از حادثه، احمد باطبی در واشنگتن فیلمی منتسب به دوربین مداربسته تراس مرکز چهارسو را منتشر می کند. ویدئویی 1.5 دقیقه‌ای که 2 بار از روی صفحه مانیتور کامپیوتر و گوشی تلفن همراه فیلم برداری شده و از کیفیت پایینی برخوردار است و از نظر اصالت و عدم ویرایش و دستکاری دیجیتال با ابهاماتی جدی همراه است. در بیانیه‌ای که آقای باطبی و شرکا که غالباً کارمندان و کارشناسان روزمزد تلویزیون‌های اینترنشنال و صدای آمریکا هستند منتشر کردند، به صورت ناباورانه‌ای همه تردیدها در مورد مرگ کیانوش سنجری رد شده و ضمن تایید هویت و روایت مجید سنجریباف و حسین رونقی موضوع خودکشی را قطعی اعلام می‌کنند. اصرار این به اصطلاح دوستان سابق بر وقوع بیچون و چرای خودکشی آنقدر بیمارگونه است که در 2 بیانیه در مجموع 1000 کلمه‌ای 10 بار از عبارت مجهول و گمراه کننده مرگ اعتراضی استفاده شده است. آقایان بعد از تحقیقات به قول خودشان مفصل نوشتند باید از حواشی پرهیز و توجه را بر این پیام شفاف و هدفی که او بابت آن مرگ اعتراضی را انتخاب کرد معطوف کرد. هیچ کس هم نیست که از آقای باطبی و شرکا با مسئولیت محدود بپرسد با خودکشی کدام هدف، کدام پیام شفاف را می‌خواهید منتقل کنید؟ قتل و جنایت واضح جمهوری اسلامی را با واژه‌آرایی به مرگ اعتراضی، مرگ خودخواسته یا سفر مرگ تبدیل می‌کنید که چه شود؟ اینکه براندازان جمهوری اسلامی تمیز و مرتب در صف یکی پس از دیگری ارزان و بی‌حاشیه جان خودشان را بگیرند تا آخوندها و وابستگانشان در داخل و خارج راحت‌تر خون مردم ایران را بمکند و در شیشه کنند، تا روزنامه‌نگارهای فاندی و باندی در لندن و واشنگتن بیشتر نان در خون ملت ایران بزنند. نه، تاریخ از شما نخواهد گذشت و برای ثبت در همان تاریخ من در دقایق پیش رو با 8 روش و دلایل متعدد به شما نشان خواهم داد که ویدئویی که به عنوان سند خودکشی کیانوش سنجری منتشر شده دستکاری و آن چیزی که در آن نشان داده می شود هرگز قابل اعتماد نیست. یکی از روش‌های اولیه برای تشخیص ویدیوهای جعلی یا دیپفیک استفاده از ابزارهای آنلاین هوش مصنوعی در تحلیل و اعتبارسنجی ویدیوهاست. واژه دیپفیک ترکیبی از دیپ لرنینگ، یادگیری عمیق و فیک به معنای جعلی است. این واژه به محتوای دیجیتالی اطلاق می شود که با استفاده از الگوریتم‌های یادگیری ماشین شاخه‌ای از هوش مصنوعی تولید شده‌اند. این ویدیوها معمولاً ظاهری واقعی دارند اما در حقیقت ساختگی و بدون وجود مابعضای خارجی هستند. ابزارهای بررسی دیپفیک هرچند به دلیل نوظهور بودن این فناوری از سال 2017 تا کنون هنوز از دقت کافی برخوردار نیستند، اما با تحلیل دقیق ویژگی‌های چهره، نورپردازی و حرکت‌های طبیعی می توانند نشانه‌های جعلی بودن محتوا را ارائه کنند. برای نمونه وبسایت دیپفیک اومتر که در قالب پروژه تحقیقاتی دانشگاه بوفالو آمریکا طراحی شده از چندین مدل هوش مصنوعی برای بررسی ویدیوها استفاده می‌کند. یکی از این ابزارها مدل FTCN است، یک شبکه عصبی عمیق که بر اساس تحلیل رفتار چهره، حرکت اندامها و انسجام زمانی بین فریم‌های ویدیو عمل می‌کند. این مدل ویدئوی منتشر شده توسط آقای باطبی را با دقت 99.38% جعلی و غیر طبیعی تشخیص داده است. نکته قابل توجه این است که این تشخیص مستقل از کیفیت تصویر ویدئو بوده و بیشتر بر تحلیل انسجام منطقی حرکات و رفتار بدن و چهره متمرکز است. در بررسی دوم ابزار تال
یا Thumbnail Layout for Deepfake Video Detection استفاده شد. در این روش هوش مصنوعی فریم‌های ویدیو را به تصاویر کوچک تقسیم کرد. آنها را در قالبی منظم مثلا بندانگشتی قرار داد و سپس با استفاده از الگوهای یادگیری عمیق ناهماهنگی‌های مکانی و زمانی میان آنها را تحلیل کرد. نتیجه این بررسی با احتمال 97.9% ویدیو رو جعلی تشخیص داد. در نهایت از ابزار لیپسینک برای تحلیل تطابق صدای گفتار و حرکات لب استفاده شد. درست است که ویدئوی ما فاقد صداست، اما این ابزار در صحنه‌ای که چند نفر در پس زمینه در حال گفتگو به نظر می‌رسند، نبود وجود هر گونه حرکت طبیعی لب یا دهان رو تشخیص داد. تنها مشاهده خروج دود از دهان در حالی که ظاهراً گفتگویی در جریان است، یکی دیگر از نشانه‌های جعلی بودن این صحنه است. فرض کنید که شما به مدت 10 ثانیه از بغل روبروی یک دوربین ثابت ایستاده اید. به نظرتان اگر سرتان را کمی به بالا یا پایین حرکت دهید، اندازه بزرگی سر و حجم و فرم موهای شما مدام نوسان خواهد کرد؟ پاسخ روشن است: خیر. در واقع این تغییرات غیر طبیعی در حجم سه‌بعدی موها و سر که در ویدئویی با سرعت آهسته می‌بینید، حاصل نقص‌های الگوریتمی در محاسبات فریم به فریم یک ماشین ساخت کاراکتر دیپ فیک است که مدام در حال تولید دیجیتال شکل سر است. با همین منطق است که شکل اندام در حرکات تولید شده توسط ماشین گاه غیر انسانی و فراواقعی به نظر می رسند. مثلا به شکل قرارگیری و اندازه انگشتان، به ویژه انگشت شست دست مدل منتسب به کیانوش سنجاری در این ویدیو نگاه کنید. مشکل ساخت انگشتان غیر طبیعی که در مدل‌های اولیه هوش مصنوعی بسیار رایج است، نتیجه کمبود داده‌های ورودی به ماشین از تصاویر واقعی انگشتان و همچنین پیچیدگی ساختار دست انسان است که تولید آن را با هوش مصنوعی با چالش‌های زیادی روبرو می‌کند و اتفاقاً بروز همین مشکل یکی از نشانه‌های قطعی شناسایی رد پای دستکاری دیجیتال توسط هوش مصنوعی است. اگر ویدئوی تراس 4 سو را واقعی بپنداریم، تناقضات و سوال‌های بی جواب زیادی پدید خواهند آمد. مثلا اگر فرض کنیم کیانوش سنجاری در این لحظه عکس آخر را گرفته، با زاویه و جایی که او ایستاده و نظر به وجود نرده‌ها، ثبت چنین عکسی غیر ممکن است و زاویه دوربین و ارتفاع دست عکاس باید حداقل 30 تا 40 سانتی متر بالاتر باشد. کما اینکه رزولوشن یا دقت تصویر این عکس برخلاف تمام عکس‌های منتشر شده در اکانت توییترش متفاوت است. این تردیدها همچنان ادامه دارند. مثلا بدون اینکه جوابی پیدا کرد میتوان پرسید در فاصله چند دقیقه میان این دو ویدیو چه بر سر کوله پشتی و کاپشن او آمده است. همچنین با توجه به محاسبه‌ای که من کردم، نوشتن توییت آخر کیانوش سنجاری حداقل 1 دقیقه و 54 ثانیه طول خواهد کشید که تنها همین زمان 30 ثانیه از مدت کل فیلم منتشر شده بیشتر است. و اگر فرض کنیم که او این 2 توییت آخر را از پیش ذخیره کرده، آن وقت باید بپرسیم آیا آدمی مثل کیانوش نام مکانی که می‌خواهد در آن به زندگی خود پایان دهد را اشتباه و به جای 4 سو 4 سو می نویسد؟ موضوع اما فقط یک غلط املایی نیست، چرا که در 2 توییت آخر در مجموع 50 کلمه 6 اشتباه و تفاوت نگارشی وجود دارد و با شیوه نوشتاری سابق او همخوانی ندارد. در این ویدیو سایه ها و بازتاب ها گاه نامتناسب و ناهماهنگ با منبع نور هستند. مثلا در صحنه بیرون آوردن تلفن همراه از کاپشن، گوشی به گونه‌ای نمایش داده میشه که گویی شمشیر فضایی ظاهر شده. این امر به وضوح نشانه نقص در الگوریتم شبیه سازی جسم نورانی در این لحظه است. همچنین در تصاویر ترکیب شده توسط دیپ فیک گاهی سایه های جدید به درستی با سایه های اصلی هماهنگ نمیشن و روی هم قرار میگیرن. این تداخل در ویدیوی مورد بحث ما هم دیده میشه و باعث شده سایه ها ظاهری غیر طبیعی داشته باشند. در بررسی سایت گرداب تیم سایبری اطلاعات سپاه، توجه من به یک ویدیوی تبلیغاتی جلب شد که در اون به واحد ساخت دیپ فیک اشاره شده. این ساده انگارانه است که اگر فرض کنیم سیستمی با چنین بودجه و ماشین تبلیغاتی عظیم
به سراغ تکنولوژی های نو در زمینه تولید فیلم جعلی به عنوان یک سلاح سیاسی نره. لذا من برای درک بهتر مقوله دیپ فیک و فهم این ویدیو به سراغ یادگیری مهمترین نرم افزار اوپن سورس تولیدش یعنی دیپ فیس لب 2 رفتم. این نرم افزار لایه باز در انتهای سال 2021 به بازار اومد و تبعات تولید ویدئویی اون تقریبا از 2 سال قبل قابل ردگیریه. I am not Morgan Freeman and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms it is not. یک ماشین نرم افزاری تولید دیپ فیک معمولاً از 2 بخش تشکیل شده: تولید کننده ویدئوی جعلی و شناسایی کننده ویدئوی جعلی. این 2 بخش در تعامل با همدیگه کار میکنن تا سیستم با یادگیری به مرور عملکرد خود رو در تولید ویدئوهای جعلی واقعی تر بهتر کنه. نرم افزار دیپ فیس لب 2 اگرچه در اصل برای تولید ویدیوهای دیپ فیک طراحی شده، اما آشنایی با سازوکار درونی اون از جمله نحوه پردازش چهره، بازسازی تصویر و محدودیت‌های رندر چهره به من کمک کرد تا نسبت به نشانه‌های احتمالی جعل در ویدیوی تراس 4 سو حساس‌تر شم. یکی از این نشانه‌ها حذف غیرعادی جزئیات انسانی قابل تفکیک و تشخیص چهره‌ها در ویدیو بود. به عبارت دیگه جزئیات چهره تمام مدل‌های داخل این فیلم 1.5 دقیقه‌ای به صورت عامدانه حذف یا مخدوش شدن و اساساً از نظر نرم افزار چهره قابل تشخیصی وجود نداره. این حذف ممکنه در نتیجه ناتوانی الگوریتم در بازسازی چهره در نور یا زاویه خاص صورت باشه، مشکلی رایج که در خروجی بسیاری از مدل‌های دیپ فیک مشاهده شده. و آیا ویدئویی که حتی مدل‌های داخل اون فاقد صورت و مشخصات انسانی واقعی هستن از نظر اخلاقی و حقوقی میتونه به عنوان سند خودکشی تایید شه؟ آیا تنها بر اساس مدل مو، هیکل یا لباس‌ها به ما القا شده که هویت شخص در تصویر کیانوش سنجریه؟ یکی از روش‌های مهم راستی آزمایی چنین ویدیوهایی بررسی اعتبار منبع نخست انتشار آن و در اینجا آقای احمد باطبی است. به نظرم گذشته و مواضع سیاسی احمد باطبی در نوع خود یگانه است. احمد باطبی متولد 4 خرداد 56 در چابهار، خانواده به دلیل تبعید پدر با گرایش‌های چپی ضد سلطنتی از 1352 در چابهار بود. I was born 77 in Shiraz. عضو هیچ حزب و سازمانی نمیشه، اما بیشتر با حزب ملت ایران نزدیکه و به ملی مذهبی ها و به اتحادیه اسلامی دانشجویان و دانش آموختگان که به گروه تبرزدی معروف میشه، رهبری حشمت الله تبرزدی. امروز اومد توی تظاهرات سالگرد انتخابات 22 خرداد و برای حمایت از جنبش سبز ایران. بخش مربوط به مسائل اقتصادی خیلی سریع حل خواهد شد. خیلی هم سریع نه به معنی که همین فردا حل بشه، ولی بیشتر سریعتر از اون چیزی که به اصطلاح پیش بینی میشد به دلیل این اجماع حل خواهد شد. و آقای روحانی هم به هر حال دیپلماته و روابط نسبتاً خوبی داشت با کشورهای غربی در زمانی که دیپلماسی ایران رو به اصطلاح میگردون یا نمایندگی کرد. بنابراین این بخش هم تا حدی ترمیم خواهد شد. طی 2 دهه گذشته کمتر آدمی در اپوزیسیون ما وجود دارد که تا این اندازه از یک موضع سیاسی به موضع دیگر جهش کرده و همواره در خط مقدم گفتمان‌های غالب از چپ تا راست ظاهر شده باشد. مسئله اما تغییر نگاه ایدئولوژیک و سیاسی نیست، بلکه به نظر میرسد او همیشه برای در سایه و در امنیت ماندن بر امواج بادهای سیاسی سوار شده است. در زمان انتشار فیلم تراس 4 سو من در توییترم تردیدهایی را نسبت به جعلی بودن این فیلم منتشر و از آقای باطبی به صورت سرگشاده سوالاتی را مطرح کردم. ایشان در پاسخ تمام ایرادات فنی به فیلم نوشت که کیفیت فیلم پایین است، اما در یک جای اشاره کرد که موضوع پایان نامه دکترای خودش هوش مصنوعی است. اولین سوالی که آن زمان در ذهنم پدید آمد این بود که آیا او به عنوان دانشجوی دکترا با موضوع مرتبط به نسخه‌های آزمایشی تولید ویدیو بر اساس متن چت جی پی تی یعنی سورا دسترسی داشته است؟
شایان ذکر است در زمان پخش ویدئوی تراس چهارسو یعنی نوامبر 2024 هوش مصنوعی سورا در حالت تست اولیه در اختیار برخی دانشجویان و محققان در آمریکا بوده است. هنوز باورم نمی شود چطور ممکن است کسی که رساله دکترایش را در مورد هوش مصنوعی می نویسد چنین تولید دیجیتال پر از نقص و اشکالی را با اطمینان کامل به عنوان منبع نخست منتشر کند و حتی لحظه‌ای در آن تردید نکند. البته ظاهراً اگر موضوعات جدل رضا رشیدپور اصلاح طلب یا نوه خمینی باشند، ایشان در شناسایی محتوای هوش مصنوعی و دستکاری شده آموزش دیده و خبره هستند. آقای باطبی حتی از خودش نپرسیده که چرا ویدئوی این فیلم دوربین مداربسته فاقد برچسب اجباری تاریخ و زمان است، اما در عوض مصرانه بر اساس تیک‌های عصبی مدل بی صورت داخل فیلم هویت فرد داخل تصویر را کیانوش سنجری معرفی کرده است. آقای باطبی به شکل‌های مختلف و وعده‌های انتشار نتایج تحقیقات در وقت گل نی هنوز از جواب به یک سوال ساده، اینکه آیا این فیلم از طریق مجید سنجری باف به دستش رسیده، تفره رفته است. اما آیا این اولین بار است که او با یک مأمور اطلاعات در ارتباط بوده؟ خیر. با توجه به مطالب منتشر شده در وبلاگ اوتوپیا نوشته تارا نیازی که 2 سال نامزد آقای باطبی بوده و با او زیر یک سقف زندگی کرده، خانم نیازی به عنوان شاهد مطلع توسط FBI مورد پرسش قرار گرفته و اظهار داشته که احمد باطبی با فردی به نام جوادی کارمند وزارت اطلاعات تماس‌های مکرر، دوستانه و مستمر داشته است. یعنی از نظر یعنی موضوع رسمی وزارت اطلاعات در مورد من داری میگی؟ بله قطعا بدون که من با حمایت اینجا هست. اگر که من مطمئن باشه اگر حمایت اینجا رو نداشتم هیچ موقع به شما قول و قراری نمیگذاشتم و چیزی هم نمیگفتم. چند سال قبل یک فایل صوتی از گفتگوی احمد باطبی با یکی از بازجوهایش منتشر می شود. این گفتگوی 22 دقیقه‌ای که صحتش توسط خود باطبی تایید شده به سال 2008 در اربیل عراق و تماس او با یک کارمند وزارت اطلاعات برمیگردد. البته ناگفته نماند که به ادعای خود آقای باطبی حزب دموکرات کردستان در جریان این گفتگو بوده که خب برای من روایت روباه و شاهدش است که خود سازمان دموکرات کردستان معترف و مظنون به همکاری و همدستی با سپاه پاسداران است. که اگر راست میگن یه خط از بازجویی باطبی رو منتشر کنن که تا اونجا که من از خیلی بچهای دیگه هم شنیدم مثل کوه تو زندان ایستاده بوده و بازجوها رو همه رو از رو برده محکوم کنم و بگم واقعا اینا به باطبی و به افشاری و اینا نمیچسبه. الان کوروش صحتی گفت احمد باطبی میخواد زنگ بزنه بگه غلط کردم، چون بهش گفتم اگه پاک نکنه یه مصاحبه میکنم، یه خاطرهایی از زندانش برای مردم تعریف میکنم که تو زندان چیا ازش دیدم که دیگه به گوه خوردن بیفته. آخرین نمونه گفتگوی او با نیروهای اطلاعات به اقرار خودش بعد از تهدید شدن صحبت با مجید سنجری باف و سپس تایید خودکشی کیانوش سنجری بوده است. همون جوری که امروز احمد باطبی نمیدونم گذاشته بود عکس منو گذاشته بود و چرت و پرت که به کوروش گفت ما الان جمعش میکنیم، میگم به زنگ بزنه عذرخواهی کنه. و در موضوع عدم اعتبار آقای باطبی و شرکا در انتشار این فیلم همین بس که در میان نام‌های امضا کننده این بیانیه نام فرد محترمی چون آقای مهرداد لهراسبی به چشم می‌خورد که متاسفانه به علت بیماری و نیازمندی به کمک دیگران اساساً موقعیت تحقیق و جستجوی مستقل ژورنالیستی را ندارند. تو رو خدا کمکم کنید، نشون ندادم. مردم اگه شما واقعا انسانیت می‌بینید به من کمک کنید. و حالا وقتش است که به سراغ یکی از مهمترین سوالات باقی مانده برویم. اینکه اگر این ویدیو واقعی نیست، پس چطور چنین فیلمی تولید شده؟ در 6 ماه گذشته من درگیر حل همین مسئله بودم و حتی ساخت قسمت 3 و کنونی این فیلم مستند را تا آنجا طول دادم تا بالاخره در ماه گذشته دسترسی قانونی به مدل ساخت ویدیو بر اساس متن سورا در اروپا ممکن شد و حالا با پرداخت یک اشتراک ماهیانه 238 یورویی می توانم ایده مهندسی معکوس، یعنی با سازی دوباره فیلم توسط هوش مصنوعی، اما این بار با خط داستانی مجزا را امتحان کنم. در سورا شما با ابزار استوری بورد بعد از بارگذاری یک ویدیو می توانید فریم به فریم و با دستور متنی به هوش مصنوعی فرمان دهید که در سکانس چه کسی چه کاری انجام دهد، چه چیزی در پس زمینه باشد و خط داستانی به کدام سمت برود.
و من بعد از تقریباً 2 ساعت و 40 دقیقه کار با این ابزار موفق شدم ویدئوی سمت راست را با خط داستانی مجزا از ویدئوی اصلی تولید کنم و مسلماً هر چقدر وقت بیشتری بگذارم نتیجه قابل قبول تر است. و اگر من به عنوان یک کاربر معمولی و مبتدی بتوانم با چند فرمان متنی چنین چیزی بسازم، آدم‌هایی با بودجه‌ها و دسترسی‌های ویژه و امنیتی چه ویدئوهای جعلی می‌توانند تولید کنند. و اکنون نتیجه نهایی، به باور من ویدئویی که آقای باطبی منتشر کرده به احتمال زیاد ترکیبی است از ویدئوی واقعی دوربین مداربسته تراس 4 سو و تصاویری از یک بازیگر شبیه کیانوش سنجری یا حتی شاید خود او در ویدئوهای قدیمی تر که صحنه‌هایی مانند بیرون آوردن گوشی عکس گرفتن و در نهایت پریدن به پایین با استفاده از فرمانهای متنی و ابزار استوریبورد هوش مصنوعی سورا یا محصولات مشابه تولید شدند. جواب به این سوال که دقیقاً کجا و توسط چه کسی این کار صورت گرفته هنوز نامشخص است، اما کیفیت پایین تصویر، چندین بار تصویر برداری از صفحه موبایل و حذف عامدانه جزئیات تصویری، همگی با هدف پنهان کردن رد پای جعل با هوش مصنوعی در تصحیح خط داستانی این ویدئو صورت گرفتند. می شود این دلایل را ادامه داد، اما سقوط از ارتفاع سیمتری روی سنگ فرش پیاده رو معادل برخورد انسان با یک ماشین در حال حرکت با سرعت 90 کیلومتر در ساعت است. در این شرایط اگر حتی یک قطره خون در صحنه نباشد یا معجزه رخ داده که در دنیای بزرگسالان امکان ندارد و یا دارند در چشم ما ظلم میزنند و با وقاحت به ما دروغ میگویند. و همین یک دلیل کافی است که بر علیه همه کسانی که از ابتدا به نفع حکومت روایت قتل کیانوش سنجری را خودکشی به علت سقوط از ارتفاع جلوه دادند اعلام جرم کرد. اینها حقیقت را می‌دانستند، با این حال آگاهانه و عامدانه به همدستی با جمهوری اسلامی آن را دفن کردند. نوازنده بیس و احسان بیرقدار نوازنده پیانو و تنظیم کننده. اما همچنان که ماجرای مهندسی خبر قتل کیانوش سنجری در فاز 4 یعنی مهندسی فراموشی جمعی پیش می رود، اطلاعات سپاه پاسداران پروژه‌ای بزرگتر جهت تصفیه نیروی سیاسی با قتل و حذف ملیگرایان و ایران دوستان را آغاز کرده است. پروژه‌ای که به نظر می‌رسد نسخه بروز شده از قتل‌های زنجیره‌ای است. همین الان خیابون ولیعصر میدون ولیعصر، خیابون ولیعصر. خودتان را دست کم نگیرید، حقیقت را افشا کنید. شما تنها نیستید، آن را فریاد بزنید. افشای حقیقت آغاز طغیان و انقلاب است. اینجا بلندترین نقطه گلستانه، اسمش هست جهان نما. انگار که اصلا حرکت نمی کنیم، یه جایی وایستادیم. معلقی. اینجا سازمان صدا و سیماست، مرکز فرماندهی جنگ رسانه‌ای. وسط ابریم. اولین ماره که داخل ابرم. و اون روبرو سازمان تروریستی اطلاعات سپاه
به نام قرارگاه سارالله که جوانان و همیهنانمون رو زندانی و شکنجه کرده است. سپاه پاسداران در پی شهادت رئیس سازمان اطلاعات سپاه اطلاعیه‌ای رو صادر کرد. آخه اینقدر آرامش دارم تصور میکردم سیگارم در بیارم بکشم. در صورتی که نه، صحنه لذت برم. ما برای خواندن این قصه عشق به خاک رنج دوران برده ایم، خون دلها خورده ایم. ما برای جاودانه ماندن این عشق پاک، یعنی عشق به وطن. پرده چهارم، مهندسی فراموشی جمعی روایت. احتمالاً اطلاعات سپاه همانگونه که برای هزاران فعال سیاسی تاثیرگذار دیگر چنین کرده، برای کیانوش سنجری هم یک پرونده روانی تدارک دیده. پرونده‌ای که طی سالها و به تدریج با ثبت دقیق علایق، ترس‌ها و امیدها و حتی ظریف‌ترین تغییرات و واکنش‌های احساسی او شکل گرفته و روایت مرگ او به شکل یک خودکشی و تمام سناریوهای پیرامونی آن حاصل همین پرونده روانی است. از انتشار آگهی فروش حساب توییترش گرفته تا اجبار به کارگری و جابجایی کیسه‌های سنگین و نشان دادن سطح آسیب پذیر مالی تا بهره برداری از علاقهش به بلندی و پرش از ارتفاع و حتی ترغیبش به جایگزینی زندان با بستری شدن در بیمارستان روانی با وعده کاهش دوران محکومیت، همگی به شکلی تدریجی و هدفمند ناخودآگاه او را به همان نقطه‌ای سوق دادند که بازجوی اطلاعات سپاه سالها پیش برایش تعیین کرده بود. و بیشتر آدم‌هایی که در روزها و ماه‌های آخر به او نزدیک شدند، کسانی چون مریم گویا، حسین رونقی و آنها که در آمریکا یک روز به او وعده و وعید می‌دادند و روز بعد ناامیدش می‌کردند، در عمل در راستای سوق دادن او به انتها و اگر نشد باورپذیر کردن داستان خودکشیش کار کردند. و این دقیقاً همان روشی است که سازمان کاگب در شوروی سابق با عنوان تکنیک پرتاب فرد میان گرگ‌ها استفاده می‌کرد و با رخنه عمیق در زندگی شخصی مخالفان، ایجاد بحران‌های مالی، عاطفی و روانی و قرار دادن فرد در میانه گرگ‌ها یا طوفانی از مشکلات حل نشدنی، در نهایت فرد را یا تسلیم می‌کرد یا به فرار می‌کشاند و یا تا آستانه مرگ می‌برد. با نگاه به تاریخ خودمان به نظر میرسد همین تکنیک کهنه چند بار در فرایند حذف نیروهای اثرگذار مخالف جمهوری اسلامی تکرار شده. و ما میگوییم به خاطر وطنمون میستیم و مبارزه میکنیم و از 4 تا حزب اللهی ابله هم نمیترسم. میخواین بزنیم بیاین بفرمایید، اگه مردیم بزنیم. برای آیات محققی و برای افسران ارتش شاهنشاهیمون، افسران نیروی هوایی شاهنشاهیمون میخوانیم. مثلا در سالهای آخر زندگی فریدون فرخزاد، فردی با نام احتمالاً مستعار رضا با وعده بازگرداندن اموال مصادره شدهش و داشتن نفوذ ویژه در حکومت به او نزدیک شد. همین شخص بعدها به صورت نامرئی مدیر کمپینی از دشمنان فرخزاد در آمریکا شد که او را متهم به اختلاس $28,000 از پول خیریه‌ای می‌کرد که در یک برنامه تلویزیونی در لس آنجلس برای کمک به کودکان قربانی جنگ ایران و عراق جمع کرده بود. گرگ‌ها به تدریج فرخزاد را دوره کردند و او آنقدر نامهربانی و بیرحمی از بظاهر اطرافیان و دوستانش دید که در نهایت ایده تلقینی وزارت اطلاعات، یعنی امکان برگشتن بی خطر به ایران، در سرش جدی و جدی‌تر می شد و همین ایده در نهایت باعث مهیا شدن شرایط قتلش در خانه‌اش شد. چقدر شاکی داشته شیشون در لس آنجلس؟ 40 تا داشتن و چیزی که خیلی جالبه برام اینه که از این 40 نفر چند تاشون اون روزی که مراسم براش گشته دادن برای توی وست‌فود مشکی پوشیده بودن و براش گریه می‌کردن. حال 33 سال بعد از قتل فریدون فرخزاد، جمهوری اسلامی کیانوش سنجری را هم در یک فضای کاملا کنترل شده میان گرگ‌ها به قتل رساند
و این بار که گویی سیستم در جنایت تکامل یافته تر شده، فازهای دیگر بعد از حذف را هم اجرا و تمام تلاششان را کردند که به تدریج با تحریف، به حاشیه راندن و جایگزینی این قتل با اخبار و اتفاقات مصنوعی آن را از حافظه عمومی پاک کنند. رخساره محمدخانی، خانم محمدخانی از کمیته توماج صالحی هستن. من این کمیته رو نمیشناختم. از همین روی است که ماجرای مهندسی خبر قتل کیانوش سنجری میان موج دو بمب خبری اتفاق افتاد که با انفجار هر کدام تا روزها شبکه‌های اجتماعی درگیر آن بودند و عملاً هیچ صدای دیگری شنیده نمیشد. 12 آبان 1403 دقیقاً 11 روز پیش از نمایش خودکشی کیانوش سنجری، تصنیم خبرگزاری رسمی سپاه پاسداران در یک به ظاهر اشتباه خبری با انتشار عکس نیمه برهنه از زنی نگاه ها را متوجه ورودی دانشگاه علوم تحقیقات تهران می کند. هرچند این خبر با آن عکس جنجالی بعد از 10 دقیقه از روی صفحات تصنیم حذف می شود، اما کنجکاوی و شرایط لازم برای داغ شدن دو ویدیو از این ماجرا فراهم شده است و همزمان با پخش ویدیوها 10 پوستر، مقاله و طرح‌های گرافیکی که گویی برای ایجاد یک سونامی خبری از قبل آماده و تهیه شده بودند منتشر می شوند. و فقط چند ساعت زمان لازم بود که از زنی که اساساً مشخص نیست کیست و به چه دلیل با لباس زیر در خیابان راه می رود با داستان پردازی یک قهرمان مجازی بسازند و تا روزها و هفته ها بعد در مورد عمل شجاعانه‌ای صحبت کنند که بیشتر از آن که واقعی باشد یک تصویر رویایی و دلالت هیجان زده و بیمارگونه از یک عمل بظاهر قهرمانانه است. و آیا آهو دریایی اولین زنی بود که در خیابان‌های ایران برهنه شد؟ خیر، اما گوییشان مورد مناسبی برای هیاهو و نمایش یک مبارزه سانتیمانتال ولی در عین حال انتزاعی بود. بمب خبری دوم در تاریخ 21 آذر و 1 ماه بعد از اعلام خبر خودکشی کیانوش سنجری و با عنوان کنسرت مجازی پرستو احمدی در نت منفجر شد. کنسرتی که 6 ماه قبل از پخش توسط احسان بیرقدار، کارمند سابق صدا و سیما و همکار امنیتی ترین فیلمساز جمهوری اسلامی یعنی ابراهیم حاتمیکیا ضبط شده است. نفوذ امنیتی تیم بیرقدار به او اجازه داده که یک کاروانسرای باستانی ولی در این حال از نظر تجاری فعال را برای اجرای این کار به راحتی در اختیار بگیرد و نظر به کیفیت تصویر و صدا می شود گفت اسپانسر مالی این کنسرت خصوصی یعنی گالری فرش ارسین که مدیرانش از وابستگان به حزب مؤتلفه اسلامی و راندخوارهای جمهوری اسلامی هستند چند صد میلیون برای این پروژه هزینه کردند. گفتن که زن زندگی آزادی تمام نشده و این یک اقدام جدید بود برای استارت دوباره زن زندگی آزادی و ما به زودی اون رو در میدان آزادی خواهیم دید. این کنسرت هم کاملا برنامه‌ریزی شده و هدفدار با خیال پردازی، انتشار اخبار و دروغ و بزرگنمایی برای روزها فضای اصلی رسانه‌های ایران را اشغال کرد. در چنین شرایطی است که یک دلاک خبر مثل آقای مهدی پرپنچی که ظاهراً یکی از تصمیم گیران و سردبیران ارشد بنگاه اینترنشنال است، به جای عمل به وظیفه خبرنگاری، جستجو و پرسشگری نگران این است که مبادا کسی در گذشته سازندگان و اسپانسرهای این کنسرت پرسجو کند. حجاب رعایت کردن زیاد کار سختی هم نیست هست؟ نه ولی رو به گرما بریم. فراموشی جمعی یک فرایند هدفدار در راستای کنترل افکار عمومی است که سالهاست از سوی جمهوری اسلامی به صورت سیستماتیک با متدهای مختلف چون بمباران اطلاعاتی، بحرانزایی مصنوعی و قهرمانسازی‌های خیالی بر جامعه ایران تحمیل می شود. علی جان، ماما قربونت برم عزیزم. حالت چطوره؟ حالم خوبه ماما، جزاره آروم باشه. چجوری آروم باشم؟ بعد از چند سال پسرمو میبینم.
در اینجا به عنوان نمونه فقط به یکی از روش‌های فراموشی جمعی یعنی سانسور نرم میپردازم. در کنار نظام سانسور رسمی، فیلترینگ و حذف اطلاعات که به صورت مداوم در حال اجراست، سازوکار یک نظام دیگر حذف به نام سانسور نرم و غیر علنی هم قابل پیگیری است. هدف سانسور نرم نادیده گرفتن و بایکوت همه‌جانبه صداهای غیر از جریان اصلی است. در این مدل که غالباً در فضای دیجیتال و با دستکاری الگوریتم‌های شبکه‌های اجتماعی از طریق ربات‌ها و ارسال گزارش‌های پیوسته نقض قوانین صورت می‌گیرد، از پرداخت و یا حتی واکنش به محتوای انتقادی و مستقل چشم پوشی می‌شود و به هر طریقی تلاش می‌شود که محتوای انتقادی را به حاشیه و گورستان اطلاعات دیجیتال منتقل کنند. مثلا برخی از قسمت‌های همین مستند با اطلاعات افشاگرانه‌ای که در شرایط عادی می‌تواند موجب ایجاد رسوایی‌های سیاسی، پیگیری‌های قضایی و تحریک افکار عمومی و درخواست برای پاسخخواهی از متهمین شود، در یوتیوب کمتر از 1000 بازدید داشته است. این در شرایطی است که عشق ابدی، یک برنامه از نظر سیاسی بی خطر و احتمالاً متصل به سرمایه‌های سپاه پاسداران در ترکیه، در کمتر از 6 ماه و با تأثیر بر الگوریتم و تبلیغات مستقیم و غیر مستقیم ده‌ها خبرنگار و رسانه تا 500 میلیون بازدید داشته است. فکر کنم مثلا ته دل خانم‌ها قنچ میره وقتی که مثلا دیدی قیافش رو نگاه کن که مثلا دوست پسرشون یا شوهرشون یا نامزدشون مثلا بگه که مثلا اینو مثلا نپوش، اینو بپوش. همینجاست که به خوبی میتوان دید که صدها خبرنگار، تحلیلگر و رسانه رسمی و غیر رسمی داخلی و خارجی علیرغم 1001 جور ادا و ادعا عملاً بخشی از دستگاه نادیده انگاری محتوا و صداهای انتقادی هستند. با استراتژی بی اهمیت کردن و نادیده انگاشتن مستمر وقایع مهم اما خطرناک برای قدرت به حاشیه رانده و مخاطب حتی نمیفهمد چه چیز از او پنهان شده است. این گونه است که در کمتر از 20 روز پروژه قتل کیانوش سنجری دیگر برای کسی اهمیتی ندارد. به تدریج همه چیز فراموش خواهد شد و نظام سرکوب دوباره فرصت می‌یابد که پروژه بعدی حذف هدفمند خود را کلید بزند. ماجرای قتل کیانوش سنجری اما فقط یک قطعه از یک پازل عظیم به نام دستکاری حافظه جمعی ما است. جمهوری اسلامی سالهاست با بازنویسی تاریخ به نفع ایدئولوژی شیعی اسلامیش در کتاب‌های درسی با تغییر نام‌ها، ویرانی و تحریف گذشته، ساخت قهرمانان و دشمنان جعلی برای ملت ایران در حال تخریب حافظه جمعی ماست. و واقعیت این است که ما در برابر یک دستگاه تبلیغاتی عظیم صدایی بریده، منقطع و ضعیف داریم. حتی شبکه‌های اجتماعی به عنوان تنها تریبون مستقل ما به شکل‌ها و شیوه‌های مختلف با بودجه‌ها و امکانات عظیم به تدریج به تصرف سیستم در می‌آیند. با این حال ما همچنان صدای خود را از دست نداده‌ایم و در حال مقاومت در برابر نادیده انگاشته شدن و زنده دفن شدن هستیم. اما همه اینها به معنای از دست دادن امید نیست که هر جایی که تاریکی هست نیروی روشنایی و نور هم در حال مبارزه و مقاومت در برابر ظلمت است. و این فیلم مستقل هم با همین امید تهیه شد. از نظر من پرونده قتل کیانوش سنجری به تنهایی الگویی کامل بود از نحوه حذف، جعل و تحمیل فراموشی جمعی توسط دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی. الگویی که اگر امروز بررسی و فهمیده نشود، فردا حتی نام قربانی بعدی در یادها نخواهد ماند.
با مهمترین هدف من ثبت و ضبط جزئیات و نمایش چگونگی فرایند مهندسی خبر قتل کیانوش سنجری برای آیندگان و جلوگیری از ابتلا به آلزایمر جمعی بوده است. و آیندگان تردید ندارم که همیشه کسانی با سر سبز و زبان سرخ خواهند بود که به یاد بیاورند، که بدون مصلحت سوال بپرسند، که خریده نشوند و به فرموده سازش نکنند. و در آخر اینکه من حتی برای لحظه‌ای تردید ندارم که روزی در ایران آزاد کمیته حقیقت یابی در چند و چون قتل کیانوش سنجری تشکیل خواهد شد. وجدان عمومی به راحتی قانع نخواهد شد و تک به تک متهمین و همدستان رسانه‌ای سپاه، حتی اگر رنگ عوض کرده باشند، را به پای میز محکمه و بازخواست افکار عمومی خواهد کشاند. چه کسی و چه زمانی این کار را خواهد کرد؟ این سوالی است که وجدان شما و شاید نسل‌های بعد از شما به آن باید پاسخ دهند. برای همه آنهایی که دیگر در کنار ما نیستند تا شمعی برافروزند. یک روز غریو شادی از ته دل این شهر از برندای کوه‌ها شنیده خواهد شد.